ولنتاین یا همون روز عشق یه جشنواره سالانه برای تجلیل از عشق و محبت و دوستیه. هر سال 14 فوریه مردم جهان توی این روز پیام‌های عاشقانه و محبت آمیزشون رو برای عشق و خانواده‌شون میفرستن. حالا این پیام‌ها یا مثل کارت پستاله یا حتی SMS، ایمیل یا حتی پیام‌های تصویری. در کنارش هم به همدیگه گل و هدیه میدن. به عنوان هدیه ولنتاین امسال من به شما میخوام این دستکش رو بهتون یاد بدم. پس تا آخر ویدیو با من همراه باش تا این دستکش رو یاد بگیری. خب برای شروع یه دونه مداد میخوایم و یه کاغذ دستتون رو میذارید روی کاغذ، کاملا باز میذارید. مدادتونم به صورت کاملا عمودی روی کاغذتون نگه میدارید و دور تا دور دستتون رو خط میکشید به همین راحتی و این میشه الگوی شما. تا هر جایی که دوست دارید دستکشتون بلند باشه میتونید اون خط رو ادامه بدید و بلندترش کنید. دور الگو رو میبرین و از اون کاغذ استفاده میکنید برای اینکه روی پارچه بذارید. حالا الگوتون رو که کاملا هم اندازه دستتونه برمیدارید و دقیقا به همین شکلی که توی تصویر میبینید. ببینید پارچه از قسمتی که کش داره، الگو رو دقیقا به همون ترتیبی که دارم بهتون نشون میدم رو پارچه میذارین و دور تا دورش رو برش میدین. یه نکته هم اینجا بهتون بگم که بهتره که پارچتون کاملا کشی باشه. هر چقدر پارچتون کشی تر باشه دستکش شما زیباتر و توی دستتون هم زیباتر میمونه. کل الگوی دستکش و دوختش دقیقا همینه. دور تا دورش رو بعد میبرید زیر چرخ و چرخ میکنید. در واقع دوخت دستکش اصلا کار نداره، فقط یه مقدار تجربه میخواد، یه مقدار تمرین میخواد که اینم به مرور انقدر انجام بدید کاملا یاد میگیرید. این دستکش رو حالا برای هر مدلی که بخواید میتونید به پایینش اضافه کنید. اگر ساده بخواید پایینش رو میتونید بلندتر در نظر بگیرید و اگرم بخواید در واقع چین بدید میتونید مثل تصویر که من دارم برش میدم یه پارچه ای رو 2 برابر اندازه دور مچتون در واقع بردارید و چین بدید و دور در واقع همین لبه دستکش بدوزید به همین راحتی. امیدوارم که از این آموزش خوشتون اومده باشه و برای خودتون کلی دستکش‌های خوشگل بدوزید.